بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بی اندازه مهربان نهایت بارش. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدیر. بگو بار خدایا ای مالک پادشاهی، به هر که خواهی پادشاهی میدهی و از هر که خواهی پادشاهی را باز میگیری، هر که را خواهی عزت میدهی و هر که را خواهی ذلیل میگردانی. خیر به ید توست، حقا که تو بر هر چیز توانایی. تولج اللیل فی النهار وتولج النهار فی اللیل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغیر حساب. شب را به روز داخل می کنی و روز را به شب داخل می کنی. زنده را از مرده بیرون می کنی و مرده را از زنده بیرون می کنی و هر که را خواهی روزی بی شمار می دهی. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مؤمنان نباید جز مؤمنان کافران را دوست و سرپرست خویش گیرند و هر کس که چنین کند پس از دوستی خدا برای او چیزی نیست، یعنی رابطه خود را از خدا گسسته است، مگر آنکه از ایشان به نوعی بترسید و خداوند شما را از خشم خود برحذر می سازد و بازگشت به سوی خداست.